coisa uma roça terça. Yeah. Yeah. درازه ها بازن شب رو به لرزونه، اسمش که میاد سایه ها میخوابن. پویان ایستاده بین دو دنیا، شمشیرش آتیشه چشماش توفانه. قدم میذاره رو خط نور، دایره جادو دور پاش میسوزه. تو دل تاریکی هیچکی چش سفیداشو نمیتونه فراموش کنه. یه زخم رو گونه نشونه یه جنگای قدیمه. هر کی اومد جلو تو یک نگاه فهمید که آخر خطه. درازه ها بازن شب رو به لرزونه، اسمش که میاد سایه ها میخوابن. پویان ایستاده بین دو دنیا، شمشیرش آتیشه چشماش توفانه. پشت سرش ماردی از راه میاد، اما دیگه دیر شده، جادو شروع شده. زمین میلزه، هوا تار میشه. پویان همونیه که مرزا محافظت میکنه. میگن یه ندا تو گوشه شهر اسمشو تکرار میکنه. میگن اگه اون نباشه دروازه اهریمنا باز میمونه. پویان نگهبان. صدای شهر خاموش میشه، سایه ها عقب میرن وقتی شمشیرشو از خاک بلند میکنه. دروازه ها بستن، طوفان خوابیده. پویان هنوز ایستاده رو مرز تیره. از شب نمیترسه، از مرگ نمیگذره، چون اون تنها نگهبان این دروازه ها.